سلام، خوش اومدید. خاطرتون باشه قسمت قبل درباره این حرف زدیم که چطور باید قاطعانه برخورد بکنیم با افراد بدقلق. این قسمت به این میپردازیم که چطور اعتماد به نفس برخورد قاطعانه رو در خودمون ایجاد بکنیم. Building the confidence to be more assertive. Start small. با قدم‌های کوچیک شروع کنیم. In order to build your courage and confidence, you can choose a low-risk opportunity to respond differently. It's best to start with something or someone fairly unimportant rather than with a situation or person you find particularly challenging. برای اینکه بتونیم اعتماد به نفس و شجاعت لازم رو در خودمون ایجاد بکنیم برای اینکه آدم‌های قاطعی باشیم، بهتر از موقعیت‌های کم ریسک شروع بکنیم. و تو اون موقعیت‌ها رفتارهای متفاوتی از خودمون نشون بدیم. بهتر فرضاً از یک موقعیت کم اهمیت تر و یا موضوع کم اهمیت تر شروع بکنیم، به جای اینکه یه راست بریم سراغ موقعیت‌های بسیار چالش برانگیز در زندگیمون. حالا مثال میزنه. Does someone sometimes snap at you? Speak up and say what you think or feel about it. Get used to telling it how you see it. Don't just automatically shrink or snap back. Calmly say, I wish you wouldn't snap at me. If they respond with, I didn't snap at you, simply respond by saying, okay. یا کسی یهو به شما میپره، وقتی این اتفاق میفته اعلام بکنید که این رفتار باعث میشه که شما چه احساسی داشته باشید. عادت بکنیم به این که وقتی همچین برخوردی با همون میشه اون چیزی رو که میبینیم بگیم، به جای اینکه بلافاصله وقتی کسی بهتون میپره بلافاصله شما هم در قبالش بپرین، با آرامش بگین که ترجیح میدم با من اینجوری صحبت نکنی. اونا اگه بگن که من تند حرف نزدم، شما با آرامش بگین باشه. Once you feel comfortable in these low-risk situations, move on to the other issues and situations. زمانی که در چنین موقعیت‌های کم خطرتری یاد گرفتید که چطور راحت باشید و چطور برخورد بکنید، بعد میتونید به موقعیت‌های جدی‌تر هم این شیوه رفتاری رو تعمیم بدید. Where and when, time and place. کی و کجا این برخوردها رو بکنیم. When you want to say something to someone who's probably going to be difficult, think whether you have to say something immediately or do you need to wait until you're feeling calm and confident and the other person is more receptive. میگه وقتی که میخواید یک عملی بکنید و یک چیزی بگید به فردی که حدس میزنید بدقلقی قرار بکنه، بهتر به این فکر بکنید که آیا لازمه که بلافاصله در جا جوابش رو بدم یا اینکه بهتره صبر بکنیم تا آروم بشیم و اعتماد به نفس پیدا بکنیم و طرف مقابلمون هم پذیرا باشه. receptive یعنی پذیرا. It may not be appropriate to respond to someone else immediately. For example, in front of other people or if one of you is very angry. یه گاهی وقتا اصلا خوب نیست که بلافاصله به آدمی در جا جواب بدیم، خصوصا جلوی افراد دیگه، یا زمانی که خودمون خیلی عصبانی هستیم یا طرف مقابل عصبانیه. In fact, when someone is angry, it's easy for them to become irrational and unreasonable because the anger has overwhelmed the logical part of their brain. در واقع اساساً کسی وقتی که یه آدمی عصبانیه خیلی راحت میتونه تبدیل به یک آدم بی منطق بشه، به خاطر اینکه عصبانیت باعث میشه که سمت منطقی مغزش از کار بیفته. If either or both of you are very angry, you're both simply communicating with your emotions. اگر یک کدومتون یا هر دوتون عصبانی باشید، به احتمال زیاد فقط بر اساس عواطفتون دارین با هم حرف میزنین، نه منطقتون. Although you may have to wait for an appropriate time and place, do not let things build up to such an extent that they just get worse.
Tackle it as soon as possible. When you ignore difficult people, nothing will change. این هم خیلی مهمه. میگه که ممکنه شاید یه وقتایی لازم باشه که صبر بکنید و منتظر زمان و مکان مناسب باشید برای حرف زدن با آدم بدقلق. اما رهاش هم نکنید، برای اینکه اگر نرید سراغش این کم کم روی هم جمع میشه و صرفاً باعث میشه که وضعیت بدتر از قبل بشه. به محض اینکه فرصت و مکان مناسب رو پیدا کردید باید باهاش برخورد بکنید. When you ignore difficult people, nothing will change. نادیده گرفتن افراد بدقلق باعث میشه که هیچی تغییر نکنه. The responsibility for your opinions start with I and not you. این خیلی مهمه. فکر می‌کنم تو زبان فارسی اما خیلی اصلا بهش نمیپردازیم و سراغش نمیریم. اما میگه که مسئولیت نظراتتون رو به عهده بگیرید. جمله هاتون رو با تو شروع نکنید، با من شروع بکنید. مثلا میگه a surefire way to get someone on the defensive is to start a sentence with the word you. You always, you never, you should. میگه یک شیوه قطعی برای اینکه طرف رو ببرید تو موضع دفاعی اینه که جمله هاتون رو با تو شروع بکنید. مثلا بگید تو که همیشه، تو هیچ وقت، تو باید. در حالی که a sentence that starts with the word you is probably going to involve an accusation against the other person that will alert them to become defensive. میگه جمله‌ای که با تو شروع بشه به احتمال زیاد قراره طرف مقابل رو متهم بکنه. در نتیجه به محض اینکه یارو میشنوه که شما جمله رو با تو شروع کردی میره تو فاز دفاعی از خودش. اما if you tell someone I feel let down, they can't actually argue with how you feel, even if they think you shouldn't feel like that. اما اگر که شما جمله رو با من شروع بکنید، مثلا بگید که من احساس میکنم که کم گذاشتی، یا من احساس ناامیدی میکنم، واقعیتش اینه که اونها دیگه نمیتونن با شما بحث بکنن، به خاطر اینکه اونها نمیتونن بگن که شما چه احساسی داشته باشی، که به هر حال شما این احساس رو الان داری، حتی اگر اونا باش مخالف باشن. I statements such as I feel, I think, or I would like show that you're taking responsibility for your own feelings. If you were to say, you make me feel, you are blaming the other person, making them responsible for how you feel. جملاتی که با I یعنی من شروع میشه، مثل من حس میکنم، من فکر میکنم یا من ترجیح میدم، نشون میده که شما درباره احساسات خودتون احساس مسئولیت میکنید. در حالی که اگر شما بگید که تو باعث میشی من اینطوری یه همچین حسی داشته باشم، شما طرف مقابل رو مقصر میدونید و باعث میشید که اونها رو مسئول احساسی که در خودتون دارید میدونید. در حالی که sentences that begin with I show that this is your perspective. For example, instead of saying you really should, you could say I think it would be best if you. جمله هایی که با من شروع میشه، با I شروع میشه، نشون میده که این نظر شماست، ایده شماست، از منظر شما داره مطرح میشه. برای مثال، به جای اینکه بگین تو واقعا باید اینجوری رفتار بکنین، بگین که من فکر میکنم بهتر میشه اگر که اینجوری. میدونین یه بار خیلی بزرگ سنگینی داره لغت و اینکه ما چجوری از این لغت استفاده میکنیم خیلی مهمه. خب مبحث بعدی هست keep calm, avoid insults and abuse. آرامشتون رو حفظ بکنید و از توهین کردن پرهیز بکنید. Cursing and insulting may help you to vent your frustrations in the short term, but not as much as actually pinpointing the problem and finding a solution will in the long term. فحاشی کردن و توهین کردن ممکنه عصبانیت شما رو در کوتاه مدت آروم بکنه، اما
اونطوری که شما میخواین راه حل مشکل نیست و در طولانی مدت تشخیص و حل مشکلی که به درد شما میخوره. پس در نتیجه فوشکاری نکنید. سرفصل بعدی challenge extreme terms. لغات افراطی رو به چالش بکشید. حالا یعنی چی؟ منظورش چیه؟ Often when people are being difficult, they speak in extreme terms that match their worldview. اغلب وقتی آدم ها دارن بدقلقی میکنن از لغت‌هایی استفاده میکنن که خیلی لغت‌های افراطیه و به نوعی نشان دهنده جهانبینی اون آدم هاست. So if the other person says, I always have to, or you never, acknowledge their view, but then present your perspective. I know you think I never, but actually I often. Or, I understand that it seems like it's always you, and yet. خب میگه که بعضی وقتا آدم ها از این اصطلاحات خیلی شدید افراطی استفاده میکنن. مثلا میگن من همیشه باید این کارو بکنم، تو هیچ وقت این کارو نمی کنی. خب که بدونیم که اغلب مواقع اینطوری نیست. واسه همین میگه که بپذیرید که داره چی میگه. خب به این شکل که من میدونم که تو فکر میکنی من هیچ وقت اینطوری این کار نمیکنم اون کار نمیکنم، اما ممکنه من گاهی وقتا این کارو نکنم. یعنی اون هیچ وقت رو تبدیل میکنیم به گاهی وقتا. از اون افراطی که تا اون ته رفته یه ذره برش میگردونیم. سرفصل بعدی هست rehearse، تمرین کردن. You can try out assertive responses in front of a mirror or get a friend to give you feedback and suggestion. توصیهش اینه که اگر که توی موقعیتی قرار باشین که مجبورین با یک آدم بدقلق برخورد بکنین، بهتر قبلش تمرین بکنین. برای قاطعانه پاسخگویی بهتره که جلوی آینه یا با یک دوست تمرین بکنین و نظر و پیشنهاد اونها رو بپرسین. Rehearse not just what you're going to say, but also how you're going to feel. You may well feel apprehensive or very scared. Seeing yourself looking calm, having one clear message and being firm but fair will create a clear behavioral blueprint for your mind. میگه وقتی که تمرین میکنین فقط روی این تمرین نکنین که چی قراره بگین. روی این تمرین بکنین که چه احساسی قراره داشته باشین. به خاطر اینکه وقتی تو موقعیت قرار بگیرین ممکن دچار تردید بشین، ممکن احساس ترس بکنین. اما وقتی که تو آینه این کارو میکنین و توی آینه آرامش خودتون رو میبینین، یک پیامی به ذهنتون میده که این پیام در عمل به شما کمک خواهد کرد. یک blueprint for your mind، یعنی یک فریمی، یک پیشنویسی در ذهن شما ایجاد میکنه در حین تمرین که اون وقت در عمل بهتون کمک میکنه. اینم مهمه. Maintain your composure. Use confident body language. خونسردی خودتون رو حفظ بکنید و زبان بدنتون رو زبان بدنی یک آدم با اعتماد به نفس نشون بدید. When a difficult person irritates or annoys you, it becomes obvious to the other person through your tone of voice or your body language. This only fuels an already difficult situation. یه وقتی یه آدم بدقلق اذیتتون میکنه، میره رو اعصابتون، در اغلب مواقع از تون صداتون، از زبان بدنتون میفهمه که داره شما رو آزار میده و اینکه اونو بفهمه شرایط رو برای شما پیچیده تر میکنه. Think about what your body language reveals regarding your respect or lack of respect for the other person. Refrain from behavior that could escalate the situation, such as rolling your eyes, pursing your lips, or shaking your head. میگه به این فکر بکنید که زبان بدن شما چه پیامی ممکنه به طرف مقابلتون بده. آیا پیام احترام یا عدم احترام برای طرف مقابل قراره بده زبان بدنتون؟ میگه از رفتارهایی که منجر به تشدید اوضاع میشه خودداری بکنید. مثلا چشم و ابرو اومدن، یعنی مثلا وقتی آدم یه حرف میزنه اینجوری میکنین که یعنی مثلا برام مهم نیست داری چی میگی، یا فشار دادن لباتون رو هم، یا
تکون دادن سر، shaking your head. میگه این کارا همش پیام‌هاییه که به طرف مقابل دارین میدین و بهتره که اگر میخواین واقعا برخورد قاطعانه با آدم بدقلق بکنین این زبان بدن رو نداشته باشین. Self-control is critical in dealing with people who are challenging or difficult. Losing control means losing. Remember that staying calm increases your effectiveness and ability to think calmly. کنترل خود در شرایط سخت و در برخورد با آدم‌های بدقلق بسیار اهمیت داره. به محض اینکه کنترل خودتون رو، کنترل اعصابتون رو از دست بدید، کل داستان قافیه رو باختید. Remember that staying calm increases your effectiveness and ability to think calmly. به خاطر بسپرید که حفظ آرامش باعث تأثیرگذاری شما و توان شما برای آرام فکر کردن خواهد بود. یعنی وقتی طرف سعی میکنه با شما 1-2 بکنه، شما در دامش نیفتید، سعی کنید آرامشتون رو حفظ بکنید. Choosing how to respond. تصمیم بگیرید که چطور برخورد بکنید. Some situations start with a power imbalance. If the difficult person is a tutor, manager, or older family member, for example, even the most assertive people can feel intimidated and struggle to deal with the other person. But whoever they are, other people are human beings like you, and the principles of mutual respect should still apply. بعضی از موقعیت‌های سخت با افراد بدقلق اساساً از جای شروع میشه که there's power imbalance، عدم توازن قدرت هست. یعنی چی؟ مثلا ممکنه آدم بدقلق معلم شما باشه، رئیس شما باشه، یکی از اعضای مسن‌تر خانواده باشه و در چنین مواقعی قاطعانه برخورد کردن کار سختیه و یک چالشه برای فرد. اما هیچ وقت فراموش نکنید که فارغ از اینکه آدم‌ها کیان و چیان، همه ما انسانیم و همه ما لایق اینیم که باهامون با احترام برخورد بشه. خب رسیدیم به تقریبا پایان این فصل. این بخشش هم مهمه. بعد وقتی که میریم در قسمت‌های بعدی به قدم‌های عملی برای برخورد با افراد بدقلق. Remember, you can only change your behavior, not theirs. But if you behave and communicate assertively, more consistently, other people are more likely to treat you in the way you want, with respect. به خاطر داشته باشید که تنها شمایید که میتونید رفتاراتون رو تغییر بدید، نه دیگران. اگر که به طور مداوم برخورد قاطعانه داشته باشید، رفتاراتون قاطعانه باشه، در نهایت احتمال اینکه آدم‌ها اونطوری که شما دلتون میخواد باهاتون برخورد بکنن بیشتر میشه. یعنی با احترام. Adopt the attitude. Change begins with you. By changing your approach, you may find others respond differently to you. این شیوه رو از این به بعد سعی کنید سرلوحه خودتون قرار بدید. Change begins with you. تغییر از شما شروع میشه. By changing your approach, you may find others respond differently to you. با تغییر شیوه، تغییر عملکردتون متوجه میشین که رفتار دیگران هم با شما تغییر میکنه. خب رسیدیم به پایان این فصل. وارد بخش دوم کتاب میشیم که در قسمت بعد بهش میپردازیم. Part 2 Putting it into practice. در بخش دوم کتاب به این که چطوری از چیزهایی که در 90 صفحه اول یاد گرفتیم بتونیم استفاده بکنیم میپردازیم. امیدوارم که تا اینجای کتاب به درتون خورده باشه. تا قسمت بعد، فعلا خدا.